تا حالا گیاهتون رو حموم بردین؟ از تاثیرات بی‌نظیرش خبر دارین؟ اصلا راه و روشش چجوریه؟ میدونین؟ اگر تا انتهای ویدیو همراه هم باشین بهتون یاد میدم به بهترین شکل گیاهاتون رو حمام کنین. توی این فصل که هوا گرم شده باید خیلی بیشتر از قبل حواسمون به گیاهمون باشه و یکی از بهترین کارهایی که میتونین برای شادابی و سرحالی گیاهاتون انجام بدین حمام درمانیه که این شکلی مجانی میتونین رشد گیاهاتون رو بیشتر کنین. حالا ممکنه کمی براتون عجیب باشه که منظور من واقعا اینه که گیاهاتون رو برین حموم. بله، منظور من دقیقاً همینه. حالا اگر یه گیاهی رو نمیتونین ببرین حموم یا اصلا امکان این کار رو ندارین، تو ادامه ویدیو میگم باید چه کاری انجام بدین. اما همین حمام درمانی هم قلق خاص خودشو داره. اگر یه جایشو اشتباه برین ممکنه گیاهتون آسیب ببینه یا مثلا درگیر بیماری بشه که اگر این کاری که میگم انجام بدین هیچ مشکلی برای گیاهاتون پیش نمیاد. حالا اصلا بیاین بریم ببینیم این حمام درمانی چه فایده‌ای برای گیاهامون داره. اولین فایدهش اینه که خب معلومه وقتی هوا گرم شده گیاهاتون رو حموم میکنین یه رطوبت خیلی خوب بهش میدین، کامل برگاش شسته میشه و خیلی شاداب و سرحال تر میشه. اصلا راز اون شادابی گیاها توی گلخونم همینه، این که رطوبت خیلی خوب دارن، همش برگاش شسته میشه، همش رطوبت بالاست، البته رطوبت در کنار تهویه. حالا دومین فایدهش چیه؟ دومین فایدهش اینه که تو این فصل که هوا گرم میشه دیگه آفات شروع میکنن به رشد و تمام گیاها رو درگیر میکنن. آفتایی مثل شپشک آردالود، شپشک سپردار، کنه، همه اینا میافتن به جون گیاها. و اگر شما گیاهاتون رو حموم کنین چون برگا شسته نمیشه ممکن اصلا به مرحله سمپاشی هم نرسین. تو همون مراحل اولیه کامل برگا شسته بشه و خب اصلا کلا آفت به گیاهتون حمله نکنه و از بین بره. پس یکی از مهمترین فایده هاش همینه برای گیاهامون. سومین فایدهش اینه که وقتی برگای گیاهو میشونین و حمومش میکنین روزنه های برگا باز میشه، برگا تمیز میشن. این شکلی خیلی گیاه بهتر میتونه دی اکسید کربن رو جذب کنه و رشد گیاهتون بیشتر میشه. حالا چهارمین فایدهش چیه؟ اینکه بعد از یه مدت ما وقتی به گیاهمون آب میدیم، کود میدیم، خاک شور میشه. این شکلی میتونیم خاک گیاه هم تا حدی اون نمک ها رو از بین ببریم. تو ادامه ویدیو میگم چه جوری. حالا در چه شرایطی ما میتونیم گیاهامون رو ببریم حموم؟ دو تا وقت میتونیم کار انجام بدیم، یا به صورت دوره‌ای یا وقتی که گیاهتون بیحال شده. وقتی یه گیاهی بیحال میشه بهترین کاری که میتونین براش انجام بدین اینه که رطوبت رو براش ببرین بالا و یه کاری که براش خوبه حمام درمانیه، البته به شرط این که گیاه خیلی بدحال نشده باشه، فقط یه کوچولو مثلا بیحال شده باشه. اگر ببینین تمام برگا افتاده و برگا درگیر ریزش برگه، تو اون حالت وقتی گیاه رو ببرین حموم بدتر بهش شوک وارد میشه. پس توی این موارد بهتون پیشنهاد نمیکنم که حمام درمانی انجام بدین. اما بعضی وقتا مثلا یه گیاهی یه کوچولو تشنگی کشیده، تو اون شرایط میتونین ببرینش تو حموم، رطوبتش رو بیشتر کنین و اون شکلی سرحال میشه. به صورت دوره‌ای هم که هر یه ماه یه بار یا 2 ماه یک بار بستگی به خودتون میتونین این کار رو انجام بدین. حالا حموم بردن گیاها چجوریه؟ اولین کاری که باید انجام بدین اینه که قبل از اینکه گیاهاتون رو برین داخل 2-3 دقیقه آب رو باز کنین که یه کمی حموم بخار داشته باشه. بعدش گیاهاتون رو دونه دونه ببرین تو حموم و حتما باید با سریع دوش این کار رو انجام بدین، با یه فشار آب خیلی ملایم، با آب ولرم. آب ولرم خیلی مهمه. آروم آروم روی برگا رو میگیرین، با دستتون میکشین و این شکلی گرد و غبار رو یا اگر احتمالاً آفت داشته باشه این شکلی از بین میره. حالا خاک گیاه چی؟ قبل از اینکه بخواین گیاه رو ببرین حموم، مثلا روز قبلش گیاه رو سیراب نکنین. این کار انجام ندین چون داخل خود حموم یک کمی خاک خیس میشه. اما میتونین روی سطح خاک کیسه پلاستیک بکشین که خیلی زیادم آب داخل خاک نره و کل خاک شسته بشه. حالا چهارمین فایده حموم بردن گیاها یادتونه گفتم اگه خاک شور باشه این شکلی میشه اون نمک ها رو تا حدی از بین برد. چجوری این کار باید انجام بدیم؟ با لیچین کردن. در مورد لیچین کردن من قبلا پست براتون گذاشتم، فکر کنم اینجاها لینکش بیاد، روش بزنین ببینین. خیلی مهمه اگر کوددهی انجام میدین مکملش لیچین کردنه. اگر 3 ماه یا بیشتر از تعویض خاک گیاهتون گذشته میتونین لیچینگ رو انجام بدین. لیچینگ این شکلیه که اول مثل آبیاری عادی کامل
کل خاک رو خیس میکنین. 1-2 قطره میذارین آب از زیر گلدون بیاد بیرون و بعدش 5 دقیقه 10 دقیقه صبر میکنین. بعد از اون میاین 2 برابر حجم گلدون بهش آب میدین. این شکلی نمک ها داخل آب حل میشن و از زیر گلدون میان بیرون. حالا وقتی این کار رو برای گیاه انجام بدین، بذارید یه 20 دقیقه داخل حموم بمونه، از اون محیط استفاده کنید. بعدش میتونین گیاهاتون رو آروم آروم بیارین بیرون. حالا بعد از اینکه گیاه حموم کردیم چیکار کنیم؟ وقتی گیاه ها رو آوردیم بیرون، حتما این نکته خیلی مهمه، حتما پنجره براش باز باشه، اون تهویه هوایی که میخواد فراهم بشه. اصلا برگا خیس نمونه. اگر خیس نمونه احتمال اینکه درگیر بیماری قارچی بشه زیاده. کامل پنجره رو باز کنین. 5 دقیقه بعد 10 دقیقه بعد نهایتا برگای گیاه باید خشک شده باشه. این از کارهایی که باید برای گیاها انجام بدین. و اما چه گیاهایی رو میشه حموم کرد و چه گیاهایی رو نباید حموم کرد. قبل از اینکه این موارد رو بهتون بگم، این ویدیو لایک کنین، برای بقیه بفرستین که به من یه انرژی خیلی خوب میدین. تمام گیاها رو بجز کاکتوس و ساکولنت میتونین حموم کنین، اما من بهتون پیشنهاد نمیکنم که گیاهایی مثل سانسوریا، زاموفیلیا رو حموم کنین، مخصوصا سانسوریا، چون یه کوچولو ریسک داره. چرا؟ شما اگر سانسوریا رو حموم کنین بیارین بیرون ولی تهویه هوای فوق‌العاده نداشته باشین، برای بقیه گیاها تهویه هوای عادی هم پاسخگوه، ولی برای سانسوریا تهویه هواتون باید فوق‌العاده باشه. چرا؟ چون یه سری غلاف داره، ممکنه داخل اون غلاف‌ها آب باشه و اگر تهویه خوبی نداشته باشین آب داخل اون غلاف‌ها بمونه و غلاف‌ها رو خراب کنه. این خیلی مهمه. پس من پیشنهاد نمی‌کنم که برای سانسوریا، زاموفیلیا و اینجور گیاها حمام درمانی رو انجام بدین، اما برای گیاهای رطوبت دوست واقعا معجزه است. اگرم امکان اینو ندارین که گیاهاتون رو برین داخل حمام، میتونین دیگه نهایتا کاری که انجام بدین این باشه که داخل سینک ظرفشویی آروم آروم با دستتون این شکلی روی برگا آب بریزین و تا حدی تمیزشون کنین. این دیگه تنها کاریه که میشه برای گیاها انجام داد. من چون حمام نداشتم مجبور شدم این شکلی انجام بدم که بهتون نشون بدم، ولی اینم همون کار حمام درمانی میکنه. فقط تو حموم شما رطوبت بیشتری دارین که همین شکلی برگا باید خیس بشه که اگر آفتی روش مونده پاک بشه، یا حتی اگر برگای گیاه کثیف بوده این شکلی تمیز بشه. و نکته آخر اینه که وقتی گیاهاتون حموم کردین برگا تمیز شده دیگه، پس اگر آمینو اسید روی برگا اسپری کنین خیلی خوب جذبش میشه و تاثیر خیلی بهتری میذاره. پس اگر دوست داشتین میتونین کار رو انجام بدین. 3-4 روز بعد با صابون کشاورزی برگا رو پاک کنین. اینم از پست حمام درمانی گیاها. من اینجا شرایطی نداشتم که بخوام بهتون نشون بدم، اما واقعا خودم انجام دادم. برگا رو وقتی شکلی میشورم و تمیزشون میکنم واقعا حس خیلی خوبی بهم دست میده و قشنگ میبینم که برگا پاک شدن و گیاه خیلی شاداب‌تر شده. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشین، ازش استفاده کنین. من همیشه داخل کانالم از شرط نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل و گیاه دارم. اگر به گل و گیاه علاقه دارین پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیوی بعدی فعلا خدافظ.